پدر که باشی باید شونه‌هات پهن باشه، به پهنای غم و درد و خستگی زن و بچه‌ت. باید عادت کنی حال همه رو بپرسی، به حال همه برسی، اما هیچ کس ازت نپرسه به تو چی میگذره، چی تو دلته. همش فکر میکنم یه بچگی هم افکار میشم اینم تو تاریکی نشستی داری نگاه میکنم. خودم میزنم به خواب که بیای پتی رو بندازی رو. انقدر صدای نبضه که پوش میکنم تا دوباره خوابم میبره. اون نمیدونه من دخترشم، من که میدونم بابامه. اینا همه حرف زیاده. من باید اینجا باشم تا لحظه‌های بعدی شیرین کنم. الان با زنگ تلفن رفت قدیما، اون موقع که من کوچولو بودم خیلی تلخ گریه کرد. دوست دارم بابا، دوست دارم. آره واسه بچه بابا هر چی هم که باشه بازم باباست. وقتی پدر آدم فوت میکنه مثل این میمونه که یه دنده از پشت تو برداشتن، همیشه جاش خالیه. من بمیرم تو ناراحت میشی؟ تو نمیمیری، از کجا میدونی؟ حسم. مگه میشه تو بمیری؟